درود بر شما، به کانال ما خوش اومدید. من جی هستم. این سری براتون ایردراپ دارم و توضیحات درباره دیپین. اول از همه یه سر به کانال بزنین. یادتون باشه فاندامنتال یکی از گزینه‌های خیلی مهمی هستش که میتونه تحلیل تکنیکالمون رو بهتر کنه که بتونه در آینده بفهمین که چه خبر میشه، که میخواین دونه دونه رو بدونین چه خبر و چه جزئیاتی داره و چه اتفاقایی قراره بیفته. حتما کانال ما رو دنبال کنید که بدونین چه خبره. بریم سراغ دیپین که ببینیم چیه، چه خبره. دیپین رو بخوایم به فارسی ترجمه کنیم که اینجوری میشه: شبکه غیر متمرکز زیرساخت فیزیکی یا دیپین. معنیش اینجوری میشه، یه خورده معنیش عجیب غریب میشه، ولی برای دریافتش یه سری توضیحات ساده میگیم که بفهمیم ببینیم اصلا چه خبره. اینجوری میتونیم بگیم که با گسترش سودمندی‌های بلاکچین ما میتونیم پیشرفت تکنولوژی رو بیشتر کنیم که با کمک این فناوری برای تمرکززده کنترل و مالکیت زیرساخت‌های فیزیکی در دنیای واقعی استفاده کنیم. توی دنیای سنتی ما یه سری مشکلات داشتیم که زیرساخت‌های فیزیکی مثل دیتابیس‌ها یا حمل و نقل یا هر چیزی مثل آب و هوا، وقتی میخوایم نگاه بندازیم بهشون میبینیم که یک نهاد متمرکزن که کاربردهاشونو محدودتر میکنه و اطلاعات رو محدودتر رو در اختیارمون میتونه بذاره. که ما با دیپین میتونیم چیکار کنیم؟ این محدودیت ها رو میتونیم بشکنیم، وارد جزئیات بیشتر بشیم و دسترسی بیشتری هم داشته باشیم و از طرف دیگه میتونیم شفافتر اطلاعاتمون رو در اختیار همدیگه بذاریم. اینجا برای مثالهای مختلف اومده کمپانی یا پروتکل یا چینایی که فعالیت دارن، اومده برای مثال و جزئیاتشون گذاشته که رندر رو من بهتون توضیح دادم، جزئیات اندکیشو، که فایل کوین رو اینجا میتونین ببینین، آیوز رو میتونین ببینین، آکاش نتورک هستش، همه اینا رو میتونین ببینین. و همینطور اگه برین تو اینترنت هم سرچ کنین کلی دیتاهای مختلف میتونین دریافت کنین که کلیاتش چجوری میشه. کلیاتش اینجوریه که هر کسی یک سیستم دیجیتالی داره که میتونه با در اختیار گذاشتن اون سیستم دیجیتالی به این پروتکل یا پروژه ها سودمندی به خودش و اون پروژه یا پروتکل داشته باشه، که یا از جی پی یو استفاده میکنن یا همون کارت گرافیک یا سی پی یو یا اینترنت یا دیتابیس یا حتی محیطی که شما SSD یا HDD رو دارین، یا حتی برای آب و هوا هم میتونه چنین چیزی باشه. بریم به چند تا از این پروژه سر بزنیم که ببینیم چه خبره و چند تا هم میخوام بهتون ایردراپ معرفی کنم. اولیش ویدر ایس ام هستش که این توکنش رو میتونید دریافت کنید برای آینده. خب یوتیلیتی بالایی داره. این مربوط به آب و هواه. یه چیزی که جالبه، همین اخبار آب و هوا هم امکان داره که محدود بشه و اطلاعات دقیقی بر ما نذاره، ولی این سیستم اومده با یک سری قطعه ها و گوشی یا چنین چیزایی، اومده چیکار کرده؟ آب و هوای دقیق رو میتونه محاسبه کنه و در اختیار ما بذاره، که اینجا میتونیم یه استیشنی برای خودمون تهیه کنیم که آب و هوا رو ببینیم و از جمله از این قبیل. این مهمترین چیزیه که غیر متمرکز سازی میتونه سودمندی‌های زیادی برامون داشته باشه. پروژه بعدی آکوراسته که میتونه روی گوشی شما نصب بشه و یک محیط کاری براتون درست کنه که هر جا میخواین فعالیت کنین، تسکای حالا خود این پروتکل یا سایت رو میخواین انجام بدین، جزئیاتی میخواین انجام بدین، به عنوان لانچر میتونه رو گوشی شما وصل بشه و دیدگاه و کلی جزئیات دیگه میتونه بهتون بده. و حتی چیزی که برای خود من جالب بوده اینه که کلودش یه چیزیه که مشترکه، میتونیم همه استفاده کنیم. یکی از چالش هایی که داره کلوده برای هممون، که اینجا وارد بشیم میتونیم ببینیم که آموزشش رو راحت گذاشته برای گوشی و جزئیاتش و از قبیل اینا. پروژه بعدیمون دیپینت هستش. دیپین برای ایردراپه که اینجا میتونیم ببینیم که چقدر سرمایه ریس کرده و دریافت کرده، وبسایت و توییتر و جزئیاتش رو میتونیم داشته باشیم. استاتوسش هم اینجا حالا کانفرم زده. برای تستنت خیلی خوب میشه اگه چنین چیزی باشه. دسترسیشو گذاشته که کارش چیه، در آینده میخوادش مثل رندر یا آی او و کارت گرافیک ما استفاده کنه، عوضش بهمون توکن بده، که وقتی اینجا میچرخیم میتونیم دریافت کنیم که چه کارهایی میتونین انجام بدین و جزئیاتش رو بفهمین و حتی میتونین اکستنشنش رو داشته باشین، افزونش رو داشته باشین روی مرورگرتون.
تنها چیزی که نیاز داره چیه؟ اینه که به سیستم مرورگر شما وصل باشه و به اینترنت وصل باشه. برای فعلا چنین چیزی گذاشتم. در آینده میتونین شما کارت گرافیک رنت کنین و از قبیل این جزئیات و حتی اینترنت داشته باشین و حتی پروژه لانچ کنین و کلی جزئیات دیگه که اینجا پارتنراشو میتونین ببینید. خیلی جالبه که شما میتونید یه کارت گرافیکی بخرید مثلا بر $500 ولی $5000 ازش استخراج کنین، برین چند تا کارت گرافیک بگیرین و برای خودتون یه سیستم فوق‌العاده خوب بسازین. برای اکانت وقتی که شما حالا اینجا هم زده بودش، وقتی که اینجا اکانت رو درست میکنین، سینگ آوتش میکنین، نیاز به کد داره. این کد رو کجا میتونین پیدا کنین؟ حالا من کد میذارم، شما میتونین تو کامنت بذارین که با هم دیگه در اشتراک بذارین. 5 تا کدم 5 تا رفرالن، بیشتر نمیتونین بزنین. یا میتونین برین توی لینکین و جزئیات، ولی تلگرام برای ما فکر کنم در دسترس ترین باشه که وقتی وارد تلگرامش میشین چنین محیطی براتون میادش که میتونین اینجا درخواست کنین. حالا مثلا این میبندن چت و میرین توی توییتر میذارین و میتونین کداتون رو بذارین، اینوایتاتون رو بذارین. اینجا میتونین هم کد پیدا کنین، هم برای بقیه کد بفرستین که 5 تا بیشتر نمیشه. وقتی که این کد رو زدین تموم شدش، الان این برای خودم هستش. 2 روز فعالیت کردم، کد من زدم. امروز 14 ساعت گذاشتم مطمئن باشم که چجوریه. این دریافتی منه که رفرال و اینجور چیزا و اپ استور و اینجور چیزاش هم میتونین ببینین به راحتی. بعد جی پی یوش هم کامینگ سون زنده. پروژه بعدی پایپ نتورک هستش که این جزئیات زیادی ندارم خودم ازش چون نتونستم وصلش کنم، ولی چیزی که برام خیلی جذاب بودش رئیس سرمایهش بودش. خیلی سرمایه خوبی داشته و حالا مولتی کوینو و جزئیاتش هستش و قرار روی سولانا لانچ بشه و اینجا میتونین ببینین که چجوری میتونین وصل بشین بهش، که چیز خاصی نداره، آسونم هستش و اینم قراره حالا یه غیر متمرکز سازی جالبی برامون انجام بده که وقتی که میایم تو سایتش حالا اباوتش رو میزنیم اینجا یه دیتای جالبی برام میذاره که غیر متمرکز سازی امنیت و یوتیلیتی های مختلف مجانی بالاتر از دنیای متمرکز شده. اینم به نظر خودم خیلی جالب میشه که ببینیم چه خبر، چیکارا میتونیم باش کنیم. حالا نمیدونم باگ از کروم من بوده یا هر چیزی بوده ولی نتونستم بیارمش بالا. ایردراپ بعدیمون گرانیته که یوتیلیتیش چیزی که من فهمیدم قراره که دیتابیس و استوریج های غیر متمرکز مثل فایل کوین رو داشته باشه که اینم برام خیلی جالب میشه. وقتی که حالا اباوتش رو بزنیم، داکستش رو بزنیم، اینجا باید باز داشته باشه. بیشترین چیزی که داره اشاره میکنه زیرساخت‌های متمرکزه که جزئیاتی داره که ضربه زده به آینده و غیر قابل دسترسشون کرده، ولی میخوان با غیر متمرکز سازی اطلاعات رو در اشتراک همدیگه گذاشتن و از این قبیل میخوان گسترشدگی هوش مصنوعی و جزئیات از این قبیل رو انجام بدن که اینم میتونین به عنوان اکستنشن داشته باشین که وقتی اکستنشنش رو میزنین میتونین جزئیاتی دریافت کنین که برای خود من هنوز دقیق نیستش که چون تپاش هنوز فعال نیستش و رفرال اصلا نمیگیره. حالا من رفرال میذارم، شاید نیاز به رفرال باشه، ولی فعلا خیلی خیلی منوال، خیلی دارن دستی همه کاراشو انجام میدین. وقتی که جوینشون میشین نودتون رو میتونین بزنین، رفرالتون رو حالا ببینین چه خبر، رفرال دیگه بزنین. برای خود من این توییتر و اینا توییتر رو اینامو وصل کردم، رفرال زدم، برای دوستان فرستادم، ولی خب مثل اینکه هنوز باگ داره. توی دیسکورد ازشون پرسیدم هنوز باگ داره و عیب داره، هنوز کامل نشده. ولی بهترین موقعیت یادتون باشه برای تستنت اینا بیشتر نیاز رو کجا دارن؟ توی سیزن های صفرشون یا فصل های صفرشون نیاز دارن که بیشترین باگ رو اونجا دارن، که برای فارم کردن این محیط فوق‌العاده خوب هستش که بیشترین دریافتی رو داشته باشیم. بریم که 2 تا دیگه بهتون معرفی کنم که تموم کنیم. خب برای نویگیت میتونین حالا با رفرال بیاین داخل یا حالا خودتون میتونین فعالیت کنین. توی دیسکریپشن حالا گذاشتیم رفرال توضیحات رو که نیازه که اینجا ایمیل رو بزنین، به توییتر وصل بشین و کد رفرال و پیشنهادی حالا بزنین. بعد اینکه حالا
میایین جلوتر اینجا میتونین حالا بزنین که برین حالا تو کارش. خب کاری که حالا باید بکنین اکانت رو درست کنین، اکستنشنش رو بس کنین، لینک ولت و جزئیات NFT رو میتونین مینت کنین. حالا من طرفدارش نیستم فعلا، نمیدونم دقیقا چه خبره. بعد دیسکورد جوین بشین و اینجور چیزا. بعدش اینجا میتونین ببینین که حالا این اصلا سیستمش داستانش چیه. تنها چیزی که من دریافت کردم اینه که یه سیستم وب3 که داره دیتا گیم فای و اینجور چیزا رو داره توی دنیا غیر متمرکز جمع میکنه. و چیز دیگه که برام جالبه اینه که به یه چیزی اشاره کرده که عجیبه، اطلاعات نوشتاری تا 2026 محدود میشه. این یه چیزیه که برام عجیبه که با حالا جزئیات بیشترشان در بیارم. بعد نکته دیگه باید توجه کنین که حالا کد رفرالتون با اکتیویتیتون یکی باشه. این تا اینجا من خودم حالا تازه گذاشتم، آپدیتی باشه براتون میذارم. بعدش وقتی که میایین تو پروفایلتون حالا این کوستا رو زده که آنلاکین سون، دقیقا داستانشون نمیدونم چیه. بعد اینجا گیتسشه که اشتباه نکنم این برای بازیش باشه که این حالا زدم لود بشه، لود نشد برام، باید بشم با دقت بیشتر ببینم چه خبر. بعد کانکشناشه که سوشیال مدیا و بروزینگ مثل ردیت مهمه که مثل این که بس بشه. بعد شاپینگ و اینجور چیزا. بعد فعالیت و حالا اینجور چیزا هم داره، ولتون میتونین اینجا کانکت کنین. بعد ستینگه که حالا رفرال کد رو اینجا دوباره هم میتونین بزنین اگه دوستاتون حالا کسی رفرال کد داره. میتونین فکر کنم اینجا بزنین که اشتباه نکنم 100 تا شما میگیرین، 200 تا یا 300 تا هم دوستتون که رفرال داده بهتون میتونه بگیره. اینم آخرش هستش ریوارزه که از محیط استوریج ما داره استفاده میکنه که لیری برای هوش مصنوعی ها هستش که حالت تستنتش رو میتونین در اختیار داشته باشین که قدرت دهنده ها رو میتونین اینجا ببینین، چیز جذابه. پارتنرشیپ هاشو میتونین ببینین و از این قبیل که حالا اینم حتما میتونین برین وایت پیپرش ببینین. حالا جوین تو ماینرش و از اینجور چیزا میتونین ببینین. دیولپر هم میتونین بهشون اضافه بشین، ایجنت و اینجور چیزا. این یک مقدار پیچیدگی داره که بریم ما هم دیگه سر بزنیم که تستنتش چیکارا باید بکنین. که وقتی وارد تستنتش میشین شما باید یه برنامهش رو بریزین که وقتی برنامهش رو ریختین کیف پولتون رو اینجا میزنین و میتونین اینجا نودتون رو ران کنین. و محیط ذخیرتون رو نیاز داره که استفاده کنین. یه محیط خالی نیاز داره که از استوریجتون، از مموریتون و اینترنتتون استفاده میکنه. برای پوینت گرفتن بیشتر شما وقتی که وارد سایت میشین حالا باید این مقدار پوینت رو بیشتر جمع کنین که اینجا زده پشت سوم لایف هستش. اینجا حالا نود و اینجور چیزها میتونین قطعش هم میتونین بخرین اگه دوست داشته باشین. مهمترین چیز خب بریم ببینیم تسکاشو چجوری باید انجام بدین. وقتی که اینجا میزنین AGB پوینتتون رو میزنه که اینا حالا باید جمع کنین که به مقدار لازم برسه. بعد یه سری ترانسکشن و جزئیات نیاز دارین که میتونین از فاوستش استفاده کنین اینجا. بعد اینجا میتونین بیاین توی تسکاش رو وقتی که انجام دادیم میتونین دریافتی داشته باشین که برای خود من فعلا هنوز همینا رو داشتم که این جزئیاتی بودش که حالا تونستم از اینا دریافت کنم. امیدوارم فارم خوبی داشته باشین از اینا، مقدار خیلی خوبی به سرمایه‌تون اضافه بشه و امیدوارم جیباتون همیشه پرپول باشه. با ما همراه باشین، از اطلاعات تاکتیکال روز به روز دنیای غیر متمرکز جزئیات خبر داشته باشین. موفق باشین. شب و روزتون بخیر.